هرمز پادشاه قدرتمند ساسانی سالیان سال بود که بعد از مرگ پدر به تخت پادشاهی تکیه زده بود و سرزمین وسیع ایران تحت فرمان این پادشاه قرار گرفته بود. با وجود اینکه تمام ثروت دنیا در اختیارش قرار داشت، اما همیشه غمی درونش را می‌آزرد. آری، هرمز بعد از گذشت زمان زیادی از زندگیش هنوز فرزندی نداشت تا بعد از او پادشاه ایران زمین گردد و سلسله ساسانیان با مرگش از هم پاشیده نشود. برای همین در هنگام راز و نیاز با خداوند بارها از پروردگار خواسته بود که فرزندی به او عطا کند و دل غمگینش را شاد نماید، تا اینکه سرانجام دعاهای هرمز مستجاب شد و خداوند به او پسری زیبا بخشید. به چندین نذر و قربانش خداوند، نرینه داد فرزندی چه فرزند. مبارک طالعی فرخ سریری، به طالع تاجداری تختگیری. هرمز با دیدن چهره شاهانه فرزند نام خسرو پرویز را بر او نهاد و مطمئن بود که این فرزند جانشین خوب و شایسته‌ای برای او خواهد بود. در حالی که فرزند را در آغوش گرفته بود و از شادی به این طرف آن طرف کاخ می‌دوید، دستور داد تا خسرو را به دایه‌ای مهربان بسپارند و از او با دقت زیاد نگهداری نمایند. هنگامی که خسرو از شیر گرفته شد، هرمز تصمیم گرفت که در هر سال با توجه به رشد جسمی او آموزگاران ماهری به او در زمینه‌های مختلف آموزش دهند تا عمر خسرو پادشاه آینده سرزمین ایران بیهوده به هدر نرود. روزها و ماهها گذشت و خسرو هر روز نسبت به روز قبل بزرگ و بزرگتر می شد و بر علم و آگاهیش افزوده می گشت. تا سن 9 سالگی خسرو در مکتبخانه سلطنتی درس خواند و به علم و هنر آن روز تسلط یافت. بعد از 9 سالگی درس را رها کرد. تیر و کمان به دست گرفت و به شکار شیر و ببر و پلنگ پرداخت. با اینکه هنوز سن و سالی از او نگذشته بود، با این وجود هیچ ترسی از حیوانات وحشی نداشت و شجاعانه به شکار آن حیوانات می پرداخت. همه به او افتخار می کردند و از این که می دیدند سرزمین ایران در آینده نزدیک صاحب چنین پادشاه جسور و باهوشی خواهد شد، به خود می بالیدند. سالها گذشت و خسرو به سن 14 سالگی رسید. در این هنگام بود که تصمیم گرفت دست از تفریح و شکار بردارد و به دانش اندوزی رو آورد. در آن زمان مردی دانا و عاقل به نام بزرگ امید زندگی می کرد که در علم و دانش بوی سبقت را از همه رو بوده بود. روزی خسرو به نزد بزرگ امید آمد و از او خواست که تمام دانش زمانه را به او بیاموزد. بزرگ امید پذیرفت که تمام دانش‌های آن زمان را به خسرو بیاموزد و او را از این نعمت خداوندی بهره مند کند. هرمز وقتی شنید که خسرو در نزد بزرگ امید به آموختن مشغول است، بسیار خوشحال شد و به خاطر این مطلب در برابر خداوند سجده و از او سپاسگزاری کرد. روزی خسرو که از درس و آموختن خسته شده بود، تصمیم گرفت به صحرا برود و لحظاتی را در آنجا به گشت و گذار بگذراند. عده‌ای سوار نیز به همراه خسرو آمده بودند. بعد از مدتی گشت و گذار به یک ده خرم و سرسبز رسیدند. چند ساعتی در آن ده ماندند و به جشن و شادی پرداختند. هوا کم کم تاریک می شد و خسرو آنقدر به عیش و نوش پرداخته بود که از خود بی خود شده و اصلاً متوجه غروب خورشید نشده بود. سوارانی که همراه خسرو به گشت و گذار آمده بودند به او گفتند: هوا دیگر تاریک شده است. بهتر است که خسرو امشب را در همین ده بگذراند و فردا به محض طلوع آفتاب از اینجا به سوی قصر پادشاه برود. خسرو پیشنهاد همراهان را پذیرفت و
فرمان داد که در همان ده خانه ای را انتخاب کنند و شب را همانجا بگذرانند. خسرو شب را در عالم مستی و بیخبری پشت سر گذاشت، در حالی که نمی‌دانست یکی از همراهانش به یکی از افراد آن خانه بی احترامی کرده و او را مورد اذیت و آزار خود قرار داده است. هنوز صبح نشده بود که 2 نفر از همان گروه به نزد هرمز رفتند و به او گفتند: ای پادشاه، آیا می‌دانی که پسرت خسرو دیشب در کجا اقامت داشت؟ هنگامی که او در عالم مستی و بیخبری دست و پا می‌زد، اطرافیانش به یکی از ساکنان آن خانه ظلم و ستم نمودند و باعث دل‌آزردگی‌اش شدند. پسرت به زور خانه درویشی را تصاحب کرد و اسبش بدون اجازه از کشتزار سبز آنجا خورد. صدای چنگ و آوازش تا نصف شب مانع استراحت دیگران شد. ای پادشاه بزرگ، تو سعی می‌کنی که عدالت را در سرزمین حاکم سازی، در حالی که پسرت خسرو این همه بی‌عدالتی در حق مردم آن ده کرده است. بهتر است که در این مورد هم حق را زیر پا نگذاری و پسرت را محاکمه کنی و او را به مجازات برسانی. پادشاه بعد از شنیدن این سخنان به اطرافیان خود دستور داد تا خسرو را به خاطر این اعمال ناشایست به مجازات برسانند. اسبش را از او گرفتند و تمام وسایل جشن و شادی را در هم شکستند و به این وسیله گوشمالی سختی به خسرو دادند. خسرو از این همه تندی که در حق او روا شد بسیار دلگیر و دلتنگ گشت. مدتی به کارهای گذشته خود فکر کرد و متوجه شد که رفتار درستی با مردم آن ده نداشته و پدر نیز بی جهت او را مورد تنبیه قرار نداده است. چو خسرو دید کان خاری بر او رفت، به کار خیشتن لختی فرو رفت. درستش شد که هرچه او کرد بد کرد، پدر پاداش او بر جای خود کرد. خسرو تصمیم گرفت که پیران کهنسال را واسطه قرار دهد تا شاید هرمز از گناه و لغزش او چشم پوشی کند. خود را به شکل اسیری درآورد، در حالی که پیران با تجربه پیشا پیش او حرکت می کردند و کفن و شمشیری در دست داشتند. هنگامی که خسرو به تخت پدرش رسید، متواضعانه در برابرش تعظیم کرد و از او خواست که از جرمش درگذرد. خسرو به پدر گفت: ای پادشاه بزرگ، اکنون که من به نزد تو آمده ام، اگر گناهی کرده ام با این شمشیری که دیگران آوردند، سر مرا از تن جدا کن که من تسلیم فرمان شما هستم. پادشاه نیز با دیدن پشیمانی خسرو او را در آغوش گرفت و مورد بخشش قرار داد. سر پسرش را بوسید و او را به عنوان ولیعهد و جانشین خود معرفی کرد. یک شب خسرو پدر بزرگ خود انوشیروان را به خواب دید که به سوی او آمده و با او سخن میگوید. انوشیروان به خسرو گفت: ای فرزند، من تو را به 4 چیز بشارت میدهم. مژده اول در مورد رفتار نیکویی است که در تو وجود دارد و همین امر باعث پیشرفت تو در امر پادشاهی خواهد شد. به خاطر رفتار شیرینت شیرین نامی تا آخر عمر کامت را برآورده خواهد کرد. مژده دوم این است که هرچند پدرت هرمز اسبت را از تو گرفته است، با این حال غمگین مباش که در آینده نزدیک اسبی تندرو به اسم شبدیز نصیبت خواهد شد. این اسب آنقدر تند می‌دود که حتی طوفان نیز به گرد پایش نمی‌رسد. مژده سوم این است که پدرت با شکستن وسایل جشن و شادی تو هرگز نخواهد توانست شور و شادی را در تو از بین ببرد و مطمئن باش که تا آخر عمر پیروز و سرخوش خواهی بود. اما مژده 4 در مورد شخصی است به نام باربد که استاد موسیقی است. او همانند گنجی است که وجودت را سرشار از سرور خواهد کرد. هنگامی که خسرو از خواب بیدار شد، مدتی به فکر فرو رفت و در مورد خواب عجیبی که دیده بود با کسی سخن نگفت. اما با گذشت زمان
متوجه شد خوابی که دید خوابی درست بود و تعبیر آن خواب را در طول زندگیش مشاهده کرد. دوش دیدم که ملائک در میخانه زدند، دوستان دکمه صاب کانال را چه جانانه زدند. خسرو خدمتکاری داشت به اسم شاپور که بسیار به او اعتماد داشت و تمام اسرار زندگیش را با او در میان می‌گذاشت. شاپور نیز مرد دانا و جهان دیده‌ای بود و بسیار به سیر و سیاحت می‌پرداخت و از خوب و بد روزگار آگاهی داشت. در هنر نقاشی نیز مهارت خاصی داشت، به طوری که هیچ کس از لحاظ هنر نقاشی به پای او نمی رسید. روزی شاپور به نزد خسرو آمد، در برابرش تعظیم نمود و در گوشش سخنان زیبایی را زمزمه کرد. زمین بوسید پیش تخت پرویز، فرو گفت این سخنهای دلاویز. که گر فرمان دهد شاه جهانم، بگویم 101 از چیزی که دانم. خسرو به شاپور اجازه داد که با او به صحبت بنشیند. شاپور نیز از فرصت پیش آمده استفاده کرد و آرام آرام به خسرو گفت: همان گونه که میدانی من همه جای این سرزمین را گشتم و عجایب زیادی دیدم. در آن سوی کوهستان در نزدیکی بندر سرزمینی وجود دارد که زنی به اسم مهین بانو فرمان روای آن سرزمین است. این زن همسری ندارد و زندگیش را با شادی و کامروانی می‌گذراند. هزاران قلعه در کوهستان‌های سرزمینش بنا نموده و ثروت زیادی در قصر خود گرد آورده است. این پادشاه در هر فصلی جا و مکان مشخصی دارد. در هنگام بهار به موغان می‌رود و روزهای بهاریش را در سرسبزی آنجا می‌گذراند. در تابستان نیز به کوه ارمن رفته و در هوای خنک و لطیف آنجا از گرمای تابستان در امان میماند. پاییز را در ابخاز میگذراند و به شکار میپردازد و زمستان به بردع که در نزدیکی شهر ارمنستان قرار دارد میرود. شاپور در ادامه سخنانش گفت: مهین بانو در این دنیای بزرگ تنها برادرزاده‌ای دارد که از صمیم جان او را دوست داشته و همانند پروانه به دور او می گردد. نام برادرزاده مهین بانو شیرین است. شیرین از لحاظ زیبایی زبان زد خاص و عام بوده و هیچ کس از نظر ملاحت و متانت به پای او نمی رسد. هنگامی که راه می رود زمین و زمان در برابرش سر تعظیم فرود می آورند. شاپور آنقدر از شیرین و زیبایی بی‌نظیرش گفت که خسرو از خود بیخود شد و آرزوی دیدار آن فرشته بهشتی را نمود. اما سخن شاپور هنوز تمام نشده بود. او در ادامه سخنانش افزود: این زیبارو اسبی دارد که از عجایب خلقت به شمار می رود. این اسب در سرعت بیمانند است و هنگامی که می دود هیچ چیز نمی تواند به پای آن برسد. شیرین نام این اسب را شبدیز گذاشته، زیرا این اسب از لحاظ سیاهی به رنگ شب است. خسرو دیگر تحملش را از دست داده بود. با اینکه شیرین را ندیده بود، اما علاقه عمیقی نسبت به او در درونش حس می کرد. گویی سالیان سال بود که او را می شناخت و به او عشق می ورزید. دیگر از آن لحظه به بعد آسایش و آرامش از وجود خسرو رخت بربست و به جای آن عشق شیرین حاکم شد. آنقدر در فکر شیرین بود که کم کم خواب و خوراکش را از دست داد و شب و روز در آرزوی دیدار او به سر می برد، تا اینکه روزی صبر و تحملش به پایان رسید. شاپور را به نزد خود فرا خواند و به او گفت: ای نیک مرد، اکنون که از شیرین گفتی و ما را از خود بی خود کردی، از تو میخواهم که به سوی ارمنستان بروی و شیرین را پیدا کرده و با او از من سخن بگویی. ببین که اصلا او قصد دارد با آدمی زاد ازدواج کند یا نه. اگر چنین قصدی دارد از
من و علاقه من با او صحبت کن و نظرش را در مورد من بپرس. شاپور که تیرش به هدف خورده بود با رضایت تمام فرمان خسرو را پذیرفت. زمین را بوسید و راهی ارمنستان شد. تابستان بود و مهین بانو با همراهانش تابستان را در کوهستان‌های اطراف سرزمین ارمنستان می‌گذراندند. شاپور بعد از پرسجوی زیاد تفریحگاهی که شیرین با خدمتکاران خود هر روز به آنجا می‌رفت و به جشن و شادی می‌پرداخت را پیدا کرد. در پایان کوهی بلند چمنزار وسیعی بود که انگار تمامی نداشت. وقتی شاپور به آن چمنزار رسید، کاغذ را در دستش گرفت و صورت خسرو را بر آن کاغذ کشید. آنقدر ماهرانه صورت خسرو را نقاشی کرد که انگار آن تصویر جان داشت و در حال حرکت و جنب و جوش بود. وقتی شیرین با خدمتکارانش به آنجا آمدند، مشغول شادی و طرب شدند. خدمتکاران زیبارو همانند دوستان قدیمی روبروی هم می نشستند و از خاطرات گذشته می گفتند. بعد از مدتی گشت و گذار شیرین در حالی که خسته شده بود در سایه درختی نشست. ناگهان چشمش به تصویر زیبایی افتاد که از شاخه‌های درخت آویزان شده بود. فوراً به خدمتکارانش دستور داد تا آن نقاشی زیبا را برایش بیاورند. مدتی به آن تصویر خیره شد. نه دلش می آمد که از آن دل بکند و نه رویش می شد که آن را در آغوش بگیرد. در هر نگاهی شیفته زیبایی بی‌نظیر آن تصویر می شد. خدمتکاران با مشاهده قیافه مبهوت شیرین ترسیدند که مبادا او عاشق آن تصویر شود. بنابراین آن را از شیرین گرفتند و پاره پاره کردند و خرده های کاغذ را در باد رها ساختند. شیرین که تازه به خود آمده بود با شرمساری به آنها نگاهی کرد و گفت: به نظر شما این عکس آدمیزاد بود؟ خدمتکاران در جواب شیرین گفتند که این عکس آدمیزاد نیست، بلکه عکس پریان است. بهتر است از اینجا برویم و در صحرای دیگر به جشن و شادی بپردازیم. صبح روز بعد دوباره شاپور چهره خسرو را نقاشی کرد و منتظر فرصت ماند تا بتواند آن تصویر را به شیرین نشان دهد. وقتی خدمتکاران به رقص و پایکوبی پرداختند و از شیرین غافل شدند، شاپور آن نقاشی را به روی چمنها رها کرد. شیرین که قصد داشت برای لحظه‌ای کوتاه به استراحت بپردازد، ناگهان آن نقاشی را دید. دگر باره چو شیرین دیده بر کرد، در آن تمثال روحانی نظر کرد. به پرواز اندر آمد مرغ جانش، فرو بست از سخن گفتن زبانش. حال شیرین با دیدن مجدد آن نقاشی دگرگون شد و در حالی که به درختی تکیه میداد همراهانش را صدا زد و از آنها خواست تا آن نقاشی را به نزد او بیاورند. یکی از همراهانش به سوی آن تصویر دوید و چون میدانست که شیرین با دیدن آن تصویر حالش خراب خواهد شد، آن را در زیر برگ‌های درختان پنهان کرد و به سوی شیرین بازگشت. شیرین از او پرسید: پس آن نقاشی کجاست؟ خدمتکار در جواب گفت: نقاشی در کار نبود، این شعبده بازی نیز از طرف پریان است که می‌خواهند سر به سر تو بگذارند. بعد از آن بلافاصله آنجا را ترک کردند. پس از مدتی گشت و گذار دوباره چشم شیرین به آن تصویر زیبا افتاد. همراهان با دیدن آن تصویر دانستند که این کار آدمیزاد است و هرگز پریان چنین مزاحی با انسانها نمی کنند. هر یک از آنها با دیدن صورت زیبای خسرو انگشت تعجب به دهان می گرفتند. شیرین به آنها دستور داد تا اطراف دشت را بگردند و هر کس را که یافتند به نزدش بیاورند. وقتی شاپور دید که خدمتکاران شیرین از اطرافش پراکنده شدند، فرصت را غنیمت شمرد و به نزد شیرین رفت. به شیرین سلام کرد و از او اجازه خواست تا در کنارش بنشیند. شاپور که از درون شیرین خبر داشت و می‌دانست که تیرش به هدف خورده، با رغبت تمام در کنارش نشست
سپس شیرین آن نقاشی را به شاپور نشان داد و از او خواست که هرچه در مورد آن نقاشی می‌داند به او بگوید. شاپور که منتظر همین پرسش بود به شیرین گفت: قصه این تصویر بسیار طولانی است. در واقع رازی است که در میان جمع نمیتوان آن را گفت. میبایست تنها باشی تا من بتوانم این راز را با تو در میان بگذارم. شیرین به خدمتکارانی که ناامید از جستجو برمیگشتند دستور داد تا برای مدتی آنجا را ترک کنند. بعد به شاپور نگاه کرد و گفت: اکنون می توانی راز سربسته را با من در میان بگذاری. شاپور گفت: این تصویر صورت شاه ایران زمین خسرو پرویز است. او شبی در خواب صورت زیبای تو را دیده و از آن شب به بعد عقل و هوش از سرش پریده و در آرزوی وصال تو لحظه شماری می کند. خیالت را شبی در خواب دیده، از آن شب عقل و هوش از وی رمیده. به جز شیرین نخواهد هم نفس را، بدین تلخی مبادا عیش کس را. اکنون مرا به اینجا فرستاده و از من خواسته که در مورد او با تو سخن بگویم و ببینم که نظرت در مورد این پادشاه باشکوه چیست. شیرین که قبلا با دیدن چهره نقاشی شده خسرو به او دل بسته بود، به ظاهر میخواست از این عشق سر باز زند، اما حرکات و رفتارش چیز دیگری میگفت. بنابراین از شاپور خواست که کاری کند تا او و خسرو ملاقاتی با هم داشته باشند. شاپور به شیرین گفت: ای کسی که در زیبایی موجب رشک و حسادت خورشید هستی، اصلا نگران هیچ چیز نباش. بهتر است فردا بدون اینکه با کسی در این مورد سخن بگویی به شکارگاه رفته و همانند مردان سوار بر اسبت شبدیز شوی. همین که به شکارگاه رسیدی از آنجا فرار کن. مطمئن باش هیچ یک از همراهانت به گرد شبدیز نخواهند رسید. من هم امروز با سرعت زیاد به نزد خسرو خواهم رفت و خبر آمدنت را به او خواهم داد. لباس خسرو لباسی شاهانه است. اگر او را در راه دیدی با توجه به نشانه هایی که به تو دادم خودت را به او معرفی کن. اگر هم او را در راه ندیدی به سرزمین مدائن برو. خسرو در آنجا قصر با شکوهی دارد که کنیز و خدمتکار فراوانی در آنجا هستند. خود را به آنها معرفی کن و در آنجا بمان تا من یا خسرو به آنجا بیایی. شاپور بعد از گفتن این سخنان انگشتری که نشان خسرو بود به شیرین داد و به او گفت: مطمئن باش با دیدن این انگشتر او تو را خواهد شناخت. شیرین پیشنهاد شاپور را پذیرفت و در حالی که عشق خسرو تمام وجودش را احاطه کرده بود به قصر مهین بانو بازگشت. مهین بانو به محض دیدن شیرین او را در آغوش گرفت و بوسه‌ای بر پیشانیش زد. شیرین از مهین بانو خواست که فردا به او اجازه دهد تا به شکارگاه رفته و سوار بر شبدیز شود. شیرین از اینکه مهین بانو به او اجازه سوار شدن بر شبدیز را داد بسیار خوشحال شد و در حالی که از خوشحالی در پوست خود نمی گنجید به تخت خوابش رفت تا زود بخوابد. صبح با تراوت همیشگیش از راه رسید. شیرین در حالی که لباس سوارکاری می پوشید به خدمتکارانش دستور داد تا شبدیز را آماده کنند. وقتی شیرین سوار بر شبدیز شد دیگران نیز سوار بر اسب‌هایشان شدند و به راه افتادند. مسافت زیادی پیمودند تا به مکان مورد نظر رسیدند. مدتی گذشت. شیرین که منتظر فرصت بود برای لحظه‌ای به اسبش دستور حرکت داد. شبدیز با تمام توان شروع به دویدن کرد. همراهان سوار بر اسب‌هایشان شدند و همانند سایه‌ای به سوی شیرین تاختند، اما هرچه رفتند نتوانستند نشانی از شیرین بیابند. به ناچار به قصر مهین بانو برگشتند و آنچه که اتفاق افتاده بود را بی کم و کاست برایش گفتند.
مهین بانو به محض شنیدن این خبر ناگوار فغان و ناله سر داد و در حالی که از تخت پادشاهی پایین می آمد بر سر و صورت خود زد. هنگامی که شیرین به تاخت از اطرافیانش جدا شد، شب و روز بدون اینکه حتی برای لحظه ای استراحت کند به سوی قصر مدائن حرکت کرد. لباس مردان را پوشیده بود و صورتش را با پارچه‌ای پنهان نمود تا از دست بدخواهان و دشمنان در امان باشد. روزهای زیادی به همین صورت گذشت. از سوی دیگر خسرو بی‌صبرانه منتظر بازگشت شاپور بود و می‌خواست بداند که آیا شیرین به درخواست او جواب مثبت داده است یا نه. هرمز به پسرش خسرو اعتماد کامل داشت و در تمامی امور مملکتی با او مشورت می‌کرد و در بعضی از مشکلات پیش آمده از او کمک می‌خواست. تا اینکه دشمنان دیرینه ایرانیان برای اینکه بین این پدر و پسر تفرقه بیاندازند تصمیم گرفتند که سکه هایی بزنند و نام خسرو را بر آن حک کنند. سپس تمام آن سکه ها را به شهرهای ایران فرستادند. هرمز با مشاهده آن سکه ها که نام خسرو پرویز بر آن حک شده بود بسیار خشمگین شد. فکر کرد که خسرو به او خیانت کرده و پنهانی به دشمنان سرزمینش دست دوستی داده است. هرمز به سپاهیان خود دستور داد تا دست و پای خسرو را ببندند و او را به مجازات اعمال ناشایستش برسانند. بزرگ امید وقتی این خبر را شنید فوراً به نزد هرمز آمد و از او خواست که با پسرش این گونه رفتار نکند. به او گفت: این توطئه‌ای است که دشمنان برای نابودی سرزمین ایران کشیدند و اگر تو فرزندت را از بین ببری در واقع آنها را در دستیابی به هدفهای پلیدشان یاری داده ای. هرمز که سخت ناراحت بود نصیحت‌های بزرگ امید را گوش نکرد و همچنان بر کشتن فرزند اصرار می‌ورزید. بزرگ امید که نتوانسته بود پادشاه را از کشتن پسر منصرف کند به سوی خسرو رفت و تمام ماجرا را برایش تعریف کرد و از او خواست که از ایران فرار کرده و مدتی به دور از همه در جایی ناشناس زندگی کند تا آتش این فتنه خاموش شود. خسرو که از اوضاع پیش آمده بسیار نگران شده بود به سوی قصر خود حرکت کرد. در آنجا به خدمتکاران خود گفت: قرار است ماهرویی به قصر من بیاید. روز هاست که من منتظر آمدنش هستم، اما برایم مشکلی پیش آمده که باید زودتر از اینجا بروم. از شما میخواهم حرمت او را نگه دارید. سعی کنید به هر بهانه‌ای که شده او را خوشحال نموده و وسایل پذیرایی را برایش آماده کنید. خسرو بعد از گفتن این سخنان دل از قصر خود کند و با عده‌ای سوار به سوی ارمنستان حرکت کرد. هنوز چند قدمی راه نرفته بود که متوجه چشمه‌ای در آن حوالی شد. آهسته آهسته خود را به چشمه رساند. ناگهان دختر زیبایی را دید که خود را در آن چشمه می شست. آن دختر کسی نبود جز شیرین. خسرو محو زیبایی‌اش شده بود و در دل دعا می کرد که ای کاش این زیبارو همان شیرین باشد. غافل از این که آن دختر ماهرو همان شیرین و آن اسب که در نزدیک چشمه ایستاده بود همان شبدیز بود. خسرو خواست به نزد آن دختر برود، اما لحظه ای ایستاد و با خود فکر کرد که اگر من به طور ناگهانی به سوی آن دختر بروم حتما از دیدن من وحشت زده خواهد شد و فرار می کند. بنابراین از تصمیم خود منصرف شد و همانجا ایستاد. در همین موقع شیرین متوجه حضور خسرو شد. شرم و حیا سراسر وجودش را فرا گرفت. با خود گفت: بهتر است تا دیر نشده سوار شوم و از اینجا بگریزم. من برای دیدن خسرو به مدائن می روم. پس خوب نیست که دل به این مرد جوان ببندم. وقتی خسرو برای لحظه‌ای کوتاه سرش را به آن طرف برگرداند، شیرین از فرصت استفاده کرد و در یک چشم برهم زدن سوار بر شبدیز شد و
به تاخت از آنجا گریخت. خسرو همه جا را گشت تا شاید نشانی از آن دختر و اسبش بیابد، اما هرچه گشت هیچ اثری از او نیافت. سرانجام خسته و دلازرده در حالی که از یافتن آن دختر ناامید شده بود، به سوی سوارانی که منتظرش بودند بازگشت و بعد از مدتی استراحت به راه خود ادامه داد. به نظر می رسید که سرنوشت برای این دو دلداده نقشه های عجیبی کشیده بود. در ملاقات اولشان بر لب چشمه نتوانسته بودند همدیگر را بشناسند و همانند دو غریبه از کنار هم گذشتند. شیرین بعد از آن ماجرا در هیچ جا توقف نکرد و با شتاب همه کوه‌ها و دشت‌ها را پشت سر گذاشت تا به قصر مدائن رسید. خدمتکاران که منتظر آمدن شیرین بودند به محض ورودش دستش را گرفتند و به قصر مدائن بردند و همانند شاهان از او پذیرایی کردند. بعد از خوشامدگویی به شیرین گفتند خسرو روزهای زیادی چشم به راه شما بود تا اینکه کاری برای او پیش آمد و او مجبور به ترک اینجا شد. به ما هم سفارش کرد که اگر شما به اینجا آمدید از شما پذیرایی کنید. شیرین بعد از پرسجوی زیاد متوجه شد که هرمز به خسرو بدگمان شده و قصد داشته او را بکشد. بنابراین خسرو مجبور به ترک وطن شده و به سوی ارمنستان گریخته. شیرین از این سرنوشت تلخ خود بسیار اندوهگین شد. با این وجود تصمیم گرفت که مدتی در آن قصر بماند. روزها گذشت و خبری از خسرو نشد. شیرین هم که غم فراق و هم غم غربت سخت او را در بر گرفته بود، از خدمتکاران قصر خسته شده بود. بنابراین از آنها خواست که قصری جداگانه در محلی که خود انتخاب کرده بود برایش بسازند. هنگامی که خدمتکاران به محل بنای قصر رفتند، از تعجب دهانشان باز ماند، زیرا در آنجا هیچ کس زندگی نمی کرد و گرمای زیاد مانع رفت و آمد انسانها می شد. خدمتکاران از شیرین خواستند که دست از خواسته خود بردارد و در جای خوش آب و هوا قصرش را بنا کند. اما شیرین پیشنهاد آنان را نپذیرفت و به این طریق قصری در جایی بسیار بد آب و هوا ساخته شد. بعد از ساخته شدن قصر، شیرین به تنهایی در آنجا رفت و شب و روز را به امید دیدار خسرو سپری کرد. روزها گذشت و خسرو که خستگی سفر تاب و توانش را از او گرفته بود، سرانجام به ارمن محل سکونت شیرین رسید. وقتی مهین بانو از ورود خسرو به آنجا آگاهی یافت، با شکوه شاهانه خود به استقبال او رفت و هدایای زیادی پیشکش قدم خسرو کرد. خسرو تابستان را در سرزمین ارمنستان سپری کرد تا اینکه روزی مهین بانو به نزد خسرو آمد و به او گفت: ای پادشاه بزرگ، همان گونه که میدانی هوا کم کم رو به سردی می رود. از شما می خواهم که با ما به مناطق گرمسیر سفر کنی. در آنجا ما قصر با شکوهی به نام باغ سپید داریم. هوای آنجا بسیار ملایم است و هیچ خبری از سوز و سرمای زمستان نیست. خسرو به خاطر اختلاف با پدر نمی توانست به وطن بازگردد. بنابراین پیشنهاد مهین بانو را پذیرفت. یک شب که خسرو به جشن و شادی پرداخته بود، نگهبان قصر وارد شد و به او خبر داد که شاپور قصد دارد با او ملاقات کند. خسرو که مدتها در انتظار آمدن شاپور به سر می برد، بلافاصله اجازه ورود داد. وقتی شاپور وارد شد، خسرو تمام اتفاقات پیش آمده را برای او تعریف کرد و از او خواست که در مورد شیرین هرچه می داند به او بگوید. شاپور نیز تمام ماجرا را برای خسرو تعریف کرد. خسرو با شنیدن این خبر خوشحال شد و از اینکه میدانست شیرین در قصر مدائن منتظر اوست احساس رضایت کرد. بعد از آن به شاپور دستور داد تا سوار بر اسبش به نام گلگون شود و فوراً به مدائن بازگردد. بعد از رفتن شاپور، خسرو به نزد مهین بانو رفت و خبر سلامتی شیرین را به او داد. مهین بانو با شنیدن این خبر خوش
هوش و حواس خود را از دست داد، به طوری که از شدت هیجان حتی نتوانست سخنی بگوید. وقتی شاپور به قصر مدائن رسید، متوجه شد که شیرین در آنجا زندگی نمی کند. بعد از پرسجوی زیاد فهمید که شیرین به خدمتکاران دستور داده که در جای نامناسبی برای او قصری بسازند. شاپور به سوی قصر شیرین به راه افتاد. به محض مشاهده شیرین به او سلام کرد و گفت: چرا این گونه تک و تنها در این سرزمین بی آب و علف خود را زندانی کرده ای؟ شیرین که مدتها منتظر بازگشت شاپور بود، با دیدن او بسیار خوشحال شد و در جواب گفت: اگر میبینی در اینجا خود را زندانی کردم، به خاطر این است که نمیخواستم در میان عده‌ای که تنها کارشان جشن و شادی است و هیچ غمی در دلشان وجود ندارد زندگی کنم. خواستم که از این سر و صداها در امان باشم. شاپور بعد از شنیدن سخنان شیرین او را تحسین کرد و از او خواست که سوار بر گلگون شود و با سرعت زیاد به سوی سرزمین ارمنستان بتازد، زیرا خسرو مدت هاست که آنجا منتظر دیدار شیرین است. یک روز که خسرو پرویز در رویاهای خود غرق شده بود، قاصدی از سوی ایران به سویش آمد. این قاصد خبر بدی به همراه داشت. قاصد پس از تعظیم بر خسرو پرویز به او گفت: ای پادشاه جهان، عمرت دراز باد. پدرت در مصاف با دشمنان شکست خورد و به دست آنان گرفتار شد. آن بدطینتان چشمان پدرت را کور کردند و او را به قتل رساندند. اکنون تخت و سلطنت شاهی بدون یاور مانده است. همه چشم انتظار بازگشت شما هستند. قاصدی که از سوی ایران فرستاده شده بود تأکید فراوان داشت که خسرو اگر آب در دست دارد نخورده آن را رها کند و زود به ایران بازگردد تا از فتنه و آشوب احتمالی جلوگیری به عمل آید. خسرو به محض شنیدن خبر مرگ پدر بسیار اندوهگین شد. سرش را در میان دو دستانش گرفت و های های گریست. خسرو که منتظر بازگشت شیرین از مدائن بود و برای دیدارش لحظه شماری می کرد، هرچند تمایلی به رفتن نداشت، اما با اصرار اطرافیان سرانجام راضی شد که به ایران رفته و حکمرانی آن سرزمین را بر عهده گیرد. با ورود خسرو پرویز به ایران، عدل و داد بر آن سرزمین حاکم شد و مردم از داشتن چنین پادشاهی به خود افتخار می نمودند. وقتی خسرو از کار حکومت کمی آسوده خاطر گشت، عده‌ای را به قصر مدائن فرستاد و از آنها خواست تا شیرین را به نزد او بیاورند. اما خدمتکاران به فرستادگان خسرو گفتند: مدتی قبل شاپور به اینجا آمد و شیرین را با خود برد. ما هرچه از شاپور پرسیدیم که شیرین را به کجا میبری، جوابی به ما نداد. از آن زیبارو تنها اسبی به نام شبدیز به یادگار مانده و ما دیگر هیچ خبری از شاپور و شیرین نداریم. خسرو که از دستیابی به شیرین ناامید شده بود، آه سردی کشید و از این سرنوشت تلخ که روزگار برای او رقم زده بود اظهار تأسف کرد. وقتی مهین بانو شیرین را از دور دید، از خوشحالی نمیدانست چه کند. با شتاب به سوی شیرین رفت و او را در آغوش گرفت. مهین بانو که تا حدودی از عشق و علاقه شیرین به خسرو خبر داشت، تصمیم گرفت که نسبت به شیرین سختگیری نکند. بنابراین به دخترانی که همیشه به همراه شیرین به جشن و شادی می پرداختند و حتی یک لحظه او را تنها نمی گذاشتند، دستور داد تا دوباره به سراغ شیرین بروند و برای او دوستان خوبی باشند. زمانی که بهرام چوبین از پادشاهی خسرو پرویز مطلع شد، به فکرش زد که به سرزمین ایران حمله کند و خسرو را شکست داده و به جای او بر تخت پادشاهی بنشیند. بنابراین دست به کار شد. پنهانی برای سران لشکر نامه نوشت و نقشه‌های خود را برای آنها توضیح داد و به آنان یادآوری کرد که خسرو
کودکی بیش نیست و شایستگی پادشاهی ندارد. سران لشکر نیز سخنان بهرام را پذیرفتند و ساده لوحانه فریفته وعده هایش شدند. مردم را علیه خسرو پرویز شوراندند و خود نیز به آنها پیوستند. خسرو پرویز با اوجگیری شورش مردم سوار بر شبدیز شد و پا به فرار گذاشت و به این وسیله جان خود را نجات داد. مدتی را در آذربایجان گذراند و از آنجا به سوی سرزمین موغان حرکت کرد. یک روز که خسرو در آنجا مشغول شکار بود، متوجه گروهی شد که در علفزارهای سرزمین موغان سرگرم شادی و طرب بودند و بیخبر از گذشت زمان به رقص و پایکوبی پرداخته بودند. خسرو پرویز کمی جلوتر رفت. ناگهان در میان آن دختران چشمش به همان زیبارویی افتاد که در سفر ارمنستان در چشم خود را می شست. دوباره آن دختر زیبارو را دیده بود. در حالی که صبر و تحملش را از دست داده بود به سویش رفت. شیرین نیز با دیدن آن جوان فوراً او را شناخت. انگار سالهای سال بود که همدیگر را می شناختند. بعد از مدتی سکوت آن دو خود را معرفی کردند. لحظه انتظار به سر رسیده بود. تقدیر برای آن دو دلداده سرگذشت عجیبی رقم زده بود. اما سرانجام آن دو همدیگر را ملاقات کردند و از این دیدار سراپای وجودشان پر از شادی و نشاط شده بود. خسرو و شیرین ساعتها در کنار هم نشستند و از آنچه که گذشت با هم سخنها گفتند. باورشان نمیشد که سرانجام موفق به دیدار هم شده بودند. بنابراین فرصت را غنیمت شمردند و تا توانستند از آن استفاده کردند. چو نام هم شنیدند آن دو چالاک، فتادند از سر زین بر سر خاک. گذشته ساعتی سر برگرفتند، زمین از اشک در گوهر گرفتند. سخن بسیار بود اندیشه کردند، به کم گفتن صبوری پیشه کردند. با ورود خسرو به قصر مهین بانو هدایای زیادی به مبارکی قدمش به او پیشکش کردند. خسرو نیز از این همه مهمان نوازی شاد گشت و از مهین بانو به خاطر این همه محبت سپاسگزاری کرد. مهین بانو که در وقار و پاک دامنی در زمان خود همتا نداشت، دورادور مواظب حرکات خسرو و شیرین بود و از آینده مبهم آنان اظهار نگرانی می کرد. روزی رو به شیرین کرد و به او گفت: فرزندم، هرچند خسرو عاشق و دیوانه توست و در علاقه‌ای که به تو دارد سر از پا نمی شناسد، اما حواست باشد که گفته‌های زیبایش تو را نفریبد. اگر تو بی چون و چرا تسلیم خواسته های او شوی، به زودی او دل از تو خواهد کند و سراغ کس دیگری خواهد رفت. وقتی سخن مهین بانو به پایان رسید، شیرین به او نگاه کرد و سوگند خورد که در این راه حد خود را نگه دارد و از وسوسه های شیطانی دوری کرده و در راه عشق ثابت قدم باشد. یک روز خسرو به اتفاق شیرین و با همراهی اطرافیان برای تفریح به دشت و صحرا رفتند. ناگهان شیری خشمگین در حالی که نعره می‌کشید به سوی خسرو حمله برد. خسرو بدون آنکه سلاحی برای دفاع از خود داشته باشد با شتاب به شیر حمله ور شد. صحنه عجیبی بود. همه از ترس دست و پای خود را گم کرده بودند. اما خسرو بدون هیچ ترس و هراسی با شیر درنده به جنگ پرداخت و در یک چشم برهم زدن شیر را بر زمین کوبید. شیرین که چنین شجاعتی را از خسرو ندیده بود، با لبانی خندان به سویش آمد و به خاطر این همه دلیری او را ستود و او را شایسته پادشاهی دانست. هرچند که مدت زیادی از ملاقات خسرو و شیرین می‌گذشت، اما خسرو اصلا نتوانسته بود شیرین را به دور از جمع ملاقات کند و کام دل را از او بستاند.
همراهان شیرین بنا به دستور مهین بانو آنها را تنها نمی‌گذاشتند. به خاطر این موضوع کم کم خسرو دلتنگ و آزرده شد، تا اینکه در یک شب بهاری که دوباره مجلس بزم و شادی برگزار شد، خسرو از شیرین خواست که اطرافیانش را از آن مجلس بیرون کند و مدتی با او به خلوت بنشیند. اما شیرین به خاطر قولی که به مهین بانو داده بود این پیشنهاد را نپذیرفت و دست رد به سینه خسرو گذاشت. شیرین به خسرو گفت که بهتر است به شکل رسمی او را از مهین بانو خواستگاری کند و با مهریه مشخص او را به عقد خود درآورد تا دیگران جرأت سخنچینی و شایعه پراکنی نداشته باشند و آبرو و احترام او نیز در میان مردم از بین نرود. خسرو هرچه اصرار و التماس کرد فایده‌ای نداشت. شیرین تصمیم خود را گرفته بود و به گفته‌هایش اعتقاد کامل داشت. خسرو که نتوانسته بود به خواسته هایش دست یابد از لجبازی‌های شیرین خسته شد. فوراً سوار بر شبدیز شد و از بی‌وفایی شیرین گله کرد و به او گفت: تنها امید من برای زنده ماندن تو هستی. تو با سخنان و حرکات زیبایت مرا در دام عشق خود گرفتار نموده ای. اکنون که میخواهم از تو کام بجویم مانع من میشوی و مرا از خود میرنجانی. من پادشاهی بودم که همه چیز داشتم، اما به خاطر تو اکنون همه چیز را از دست دادم و آواره و در به در گشتم. آیا پاداش این همه عشق و وفا این است که مرا از خود برنجانی؟ تو فکر میکنی که من توان ندارم تا با بهرام چوبین مبارزه کنم؟ حال ببین که چگونه او را از تخت شاهی به زیر میارم و به چه طریقی بر سرزمین خود حکومت میکنم. خسرو بعد از گفتن این سخنان اسبش را به حرکت درآورد و به سوی سرزمین روم رفت.